ای مسافر تا شدم حالم بدتر شد، فلک از داغ هجرانم خبر شد. خلق افغانستانم محمد دولتی نازناو محمد افغانی مدوی 13 سال در قضای سورانم خیزاندارم. آب دیده تر شد، مسافری عجب دل. 36 سال آواره بودیم، 23 سال ایران، 13 سال کردستان، دانشگاه سوران. 18 سال پیش ازدواج کردیم به ایران، آتیم کردستان، دانشگاه سوران، خیزانم کرد دانشگاه بامیانه. این دارالنمانه، این ولایت کابل پایتخت منه. این هرات. روزانه من ساعت 1 تا شب کلینس فروشم. روزی 3 بسته، 2 بسته، 3 بسته، روزی 10-15 هزارش میکنم. الحمدلله شکر. که دلها آه دارد سوز دارد. 35 سال در افغانستان نرشتیم، خشک براکانم ندیدیم. 35 سال، مدت 35 سال. خشکم گورتر است، نامی بدریه. نو براکی گورکیم رستم، نام براکی ما کوچکه داوود. خلقی کردستان زور باشه، خلق کردستان به خدمت خود سل میکنه، به بیگانه سل نمیکنه. به خدمت من میگم کاکا محمد تو به افغانستان نیست، تو خلق کردستانی، اصلا غریبی نکن. تو افغانستانی نیست دیگه کردستانی. چو ماهی بلکه در آب بگیرم. دواکارم حکومت کردستان اینا با جنسیه و نفوس چا کنه، جنسیه و نفوس نیه. سفر به افغانستان کنم، تلفن میکنم به افغانستان خوش کنم. 60 سال تمام میگه مگه محمد وره. من میگم باشه امسال سال دیگه مگه کی میگه برای مگه من شاید مردم. برای 2 مانگ و 3 مانگ دیم کردستان به تمام خدا، چون که خیزانم کرد خلق کردستانه. دیرم کراچی مانگ 150,000 کرا خانه میدیم و معاش من نیه، نه خیزانم نه معاش من اول خدای گوره و خلق کردستان و 4 تا کلینیس کم فروشم. مسافری عجب دلگیر و زار است، اگر شاهزاده باشد